سلام گرم و پر از محبت خدمت شما خانم‌های عزیز. امیدوار هستم که جور صحت داشته باشید. هر کدامتان چه راه دوری نزدیک آمدید، امیدوار هستم که تا این لحظات پروگرام مانده نشده باشید. دیگه بازم شما را خوش آمدید میگم و همچنین از هنرمندای عزیز که از خارج از کشور آمدند بازم دیگه اینا را خوش آمدید میگم و افتخار داریم. یک تبریک جانانه‌ای. تشکر.
Baik, Jepun Mayon yang kami jualan lain. Ya, jangan bersatu.